با نام خداوند نهایت مهربان، سلام و درود فراوان نثار همه شما هموطنان عزیز. امیدوار هستم در هر گوشه از دنیا که هستید در لباس آرامش و آسایش باشید. من تمنا مسعود هستم و شما را به یکی دیگر از برنامه‌های فراز و نشیب خیلی ها خوش آمدید میگویم. و باز هم در این هفته در برنامه فراز و نشیب ما شما را با یکی از شخصیت‌های شناخته شده دیگر ولایت بلخ بیشتر معرفی میکنیم که واقعا در عرصه معارف خدمات خیلی شایانی را انجام دادند و ایشان آقای سید قمرالدین سادات مدیر مکتب ابتدایی معارف افغان ترک هستند. جناب استاد سلام و درود خدمت شما. امیدوار هستم که در این سردی زمستان و روزای برف و باران و برفباری در شما صحتمند و سلامت بوده باشین و این روزها را به خوبی و به خوشی سپری کرده باشید. دیگه میشه که از شما تشکر باشین. سلام حضور شما و همه دوستایی که بیننده هستن. امیدوار هستم دارای صحت کامل بوده باشن و برنامه زیبای شما ما را بیننده باشن. اولین بار در کجا و چه زمانی گام بر عرصه فراگیری علم و دانش پرداختید؟ بسیار تشکر. به حدی که شناخته شده باشم نیستم، اما شاید شما از این طریق برنامه تان خب دیگه حد باشی که سنتی شما تشکر میکنم. ما دقیقا در سال 1369 در ولسوالی خواجه سبزپوش ولایت فاریاب دیده به جهان شدیم و بعدش هم حدوداً 5 سال داشتم که روی مدرسه و مسجد شدیم و از قرآن کریم از مسائل دینی آغاز کردیم و بعدش هم ما صنف اول تا 7 مکتب نخواندیم و مستقیما از صنف 7 مدرسه ابو مسلم خراسانی در ولایت فاریاب هست. از صنف 7 اونجا جذب داشتن که ما را امتحان گرفتن و از صنف 7 شامل کردن و اونجا شامل شدیم و بعدش هم تا صنف 11 را همونجا ادامه دادم و ادامه مکتب صنف 11 آمدیم مزار شریف دارالحفاظ عالی اسدیه در مزار شریف صنف 11 و 12 را خواندم و بعدش هم یک امتحان کنکور داشتیم که سپری شد. انتخاب من علاقه‌مندی ما بیشتر به شریعت بود، شریعت کابل انتخاب کرده بودم و دقیقا نتیجه هم مثبت بود و کامیاب شدم به رشته مورد علاقه خود. اما وظیفه‌ای که من آغاز کرده بودم و داشتم از صنف 12 البته از صنف 12 مکتب بودم که من وظیفه را آغاز کردم رسما و اجاب نمی کرد که مثلا ما برم از اینجا به کابلمون صاحب کارم اجازه نداد و سفارش آنی بود که یکی از دانشگاه شخصی را در مزار شریف باید انتخاب بکنم. بعد از کار باید دانشگاه بخونم که در دانشگاه آریا در بخش حقوق شامل شدم و ختم کردیم. بسیار خوب. جناب استاد شما گفتین که از صنف اول الی صنف 7 شما مکتب نخواندین. دلیل اساسی چی بود که چرا شما نخواندین و در اون زمان شما مستقیما رفتین وارد مدرسه شدین؟ باز زمانی که شما خواستین در مکتب درستان را ادامه بدین و کدام چالش و مشکل شما روبرو شدین و ای که نشدین؟ بدون شک بدون مشکل نمیشه در کار. خانواده ما خوشبختانه بودم، متاسفانه بودم، یک خانواده متوسط هم از لحاظ اقتصادی بودن و از لحاظ دیگه که کسی در خانه نبوده که مکتب خوانده باشه و خودم شخصا علاقه‌مند بودم که باید برم مدرسه مسجد قرآن شریف میخواندم. اونمو مدرسه رفتن و مسجد رفتن و باعث شد که کمی به خط آشنا شدم و بلد شدم و رفتم در مکتب ابو مسلم. اونجا هم مثل اسدیه هست، بیشتر مضامین اسلامی هست و امتحانی که گرفتن از من تانستم موفق شدم و صنف 7 کامیاب شدم. اونمو صنف 6 از من امتحان گرفته شد و بعد شامل صنف 7 شدم. اما تواناییش البته بوده و شامل شدم. با مشکل مواجه نشدم راستش، یعنی قبلا آمادگی داشتم در مسائل اسلامی خوب بودم.
استاد قرار معلومات ما شما در زمانی که مدرسه می رفتین و مکتب می رفتین سنان هم خیلی خرد بودین و از طرف دیگه شما همچنان در پلوی مدرسه و مکتب باید کار می کردین و مصارف خود را به دست می آوردین. چطور در وقت زمان بر خود تنظیم می کردین، ترتیب می کردین که هم شما باید مدرسه برین، هم مکتب برین و هم کار بکنین و مصارف خود را به دست بیارین و این واقعا برای یک شخصی که سنش هم خود باشه و از یک طرف درس و از طرف دیگه کار کردن و تهیه مصارف واقعا دشوار است. بدون شک در زمانی که من صنف 7 شامل شدم اونجا خانواده بود، مصارف خود کوچک بود، میتونستم از طریق کار آزاد به دست بیارم و بعد از صنف 11 که مسافر شدم در مزار شریف اینجا در خانه یکی از نزدیکای خود بودم و در کنار از که مکتب را ادامه دادم کار میکردم. امروزشان در دکان دستیار دکاندار بود، البته در سوپرمارکت داشتم، اونجا کار میکردم شاگرد دکان. به خاطر مصارفی که باید بتن برای من کرایه را بود و قلم و کتابچه و نیاز بود، این مصارف را نیاز بود که باید برای من تهیه میکردم و در مقابلش باید من کار میکردم. صنف 12 بود که خوشبختانه یکی از مکتب دارا که تازه تأسیس شده بود علاقمند شدم که من اونجا برم قرآن شریف را تدریس بکنم. البته قرآن شریف را حفظ کردیم در جریانی که هم کار کردم و مکتب خواندم و قرآن شریف را هم ادامه دادم. صبح وقت میخواستم، البته ساعت 4 بجه من میرفتم مدرسه تا روشن شدن در مدرسه می بودم، بعد می بودم دکان باز می کردیم، یک مدت دکان می بودم، همه چیز آماده می شد، بعد می رفتم طرف مکتب، دوباره کار بود. از جریان می شد که کارم بکنیم و مصارف هم خودم بعدش بگیرم. بسیار خوب. استاد شما در همین جریانی که مدرسه و خواندید ادامه دادید، کلا همین 30 پاره قرآن شریف را شما حفظ کردید؟ من در مدت 3 سال قرآن شریف را مکمل حفظ کردم و علتی که من کار پیدا کردم همین قرآن بود. زمانی که من در مسجد کارتیسول ختم قرآن تراویح را میخواندم و سپری میکردم، یکی از مقتدی علاقمند شدن که برم به مکتبشان قرآن شریف تدریس. خیلی خوب. یکی از راه‌های را شما استاد بگوین که برای حفظ قرآن کریم خیلی مؤثر است و از اون شیوه با توجه به اون شیوه هر شخصی که خواسته باشه قرآن کریم را حفظ بکنه بهترین فرصت بتونه که حفظ بکنه. اولین چیزی که بسیار مهم است برای حفظ قرآن پرهیزگاری است، تقوا است. بدون تقوا، بدون پرهیزگاری، بدون خشوع و خضوع نمیتونیم قرآن شریف را حفظ بکنیم، چون یک معجزه هست حفظ کردن قرآن، معجزه هست و ای که بعدش مثل سایر مضامین تکرار کار داره، زمان کار داره. نباید کسی که قرآن حفظ میکنه مصرف دیگه کار شوه، ولی من برخلافش هم کار میکردم و هم حفظ قرآن داشتم. من از روی مجبوریت بود و نه کسایی که میخوان علاقمند است که قرآن شریف را حفظ بکنن همه کار را جمع بکنن، یک طرف بگذارن و تمام فوکسشون سر قرآن شریف باشه، قرآن شریف حفظ شود و درست در حفظشان بانه. بسیار خوب. جناب استاد، جذابترین و زیباترین قصه تان از زمانی که شما مدرسه می رفتین و قرآن حفظ می کردین، من مطمئن هستم که خاطرات خیلی ناب و خاطرات خیلی خوشایند داشتین. میشه که یکی از اون خاطراتتان با ما شریک بسازین؟ بدون شک لحظه از زندگی ما خاطره هست، برای ما بیشتر بوده، تلخ و شیرین بود خاطرات. و یک خاطره که البته از طرف مادرمشان میگم که اونا بر من قسم میکنن، چون من خود بودم شاید یادم نبه، میگن تو 5 سال و 6 سال بودی و خودت میگریختی میرفتی طرف مدرسه. اصلا دیگرها را میگفتم که برین مدرسه نمیرفتن، بیدارای تا یا خارای تا، ولی خودت همیشه بغلت قرآن شریفت بود میدویدی. اصلا دیگرها مصروف دیگه کارا بودن و میرفتن، ولی خودت علاقمند بودی بعد میرفتی مدرسه. و این البته از خورتلکی علاقمندی ما بوده. یه بخش یک خاطره خوب بوده میتونه برای من که همیشه یاد میشه برای من این موضوع. و دوره مکتب یک خاطره دارم که در مزار شریف صنف 12 بودیم،
هم مسافرت و هم در خانه کسی زندگی میکردیم از نزدیکا خانه مامایم. دقیقا مثل خانه خود آدم نمیشه. دقیقا از هر لحاظ آدم باید معتاد بوده باشه. خب صنفی ها طبعا شوخ هستن. بازم عطرایی که در بوتلا فروخته میشه پر کده میتن نظر اونجاست. باز پیش مدرسه می آمد. باز قاری صاحبا بیشتر در والا خامنده هستن از عطرها بگیرن و چیز بکنن. نزدیک مدرسه آمده بود و تفریح شد. صنفی ها یکش رفت از عطر یک بوتل خریده بوده. باز آورد صنف یک کمی زد به یکی دیگهشون دیگهش رفت. یک شوخ داشتیم قاری صفی الله میگن هر جایی باشن جور صحتمند باشن. خیلی شوخ بوتل گرفت. بوتل ساعت بعد از تفریح بود 3 و 4 مکمل سر صنفی ها چیز کردن انداخت خالی کرد بخین. او عطرهای هم هست که ما شما بیشتر میگیم عطر مرده اینه هیچ چی نمیره و عطر دقیقا. باز دیگهش رفت دیگه آورد. یعنی بالاخره هر کدام یک بوتل گرفتیم سر یکی دیگه انداختیم و یک بوتل هم سر ما چپه شده. مکمل لباس ما از زراعت که مکتب اسدی است تا کارت اسلام آمدن یک فاصله خیلی دور است و 2 متر باید ما بالا میشدم میامدم تا اینجا. امروز مکمل استاد داخل سم نامد از مسک بوی بود حتی دالیزام گشته نمیشد و خودم داخل بندی بودیم بیرون میبرامدیم بوی عطر و چیز بود. برای تشویش آمدن از زراعت تا اینجا گرفته بود. من تاکسی بشینم مرا چه خواد گفتن این مردم که تاکسی هست و چه قسم بیاییم و تشویش دیگه که اینجا بیاییم در خانه میبایم لباس ما به شکل چه خواد گفتن برای من لباس دادن ندادن بیشه. از این خیلی تشویش زیاد بود برای من نگرانی بود و همونطور هم شد. باز برآمدم پیش خود فکر نه در تاکسی نباید برم. اون زمو زراعت تا کارتیسل پیدا آمدم به خاطر اومد و اینجا آمدم که من داخل خانه نموندم این چیزی خود گفتم باز داخل خیلی جزایی شده. خب استاد از زراعت تا خانه که پیاده آمدیم باز آیا بوی عطر کم شد یا نشد؟ اصلا اون کالا رو بیخی قصو کردیم تا یک هفته هم نرفته بود اون لباس. من داخل خانه هم نموندم بیرون تبدیل کردیم و چیز کردیم بالاخره یک خاطره بوتال است. استاد یک سوال دیگر در زمان مدرسه چقدر لط خوردین؟ راست شبودم براتون؟ کاش که سوال از کسی میکردی از که از خاطرکی مرا میشناخت از استاد ما می بود. اگر کسای استادای ما که اینجا هستن در مزار شریف هم در مدرسه و هم در مکتب یادم نمیاد که ملت خورده باشم هیچ گاهی نه از پدر نه از مادر و نه از مکتب نه از مدرسه و هیچ خاطر نمیخوایم هم کسی لط بکنم اصلا. استاد شاید زیاد گپ شنو و مهربان بودید و به گپ استاد و والدینتان صبور بودم زیاد صبور بودم. یعنی سخت‌ترین گپ‌هایی که شاید کسی نمیتونست به اون سن سال که من بودم برداشت میکردم چه در جایی که زندگی میکردم چه در مکتب بودم مدرسه بودم ولی برداشت کردیم صبر کردیم و حاصلش هم میبینیم. بسیار خوب. آقای سادات شما اولین وظیفه رسمیتان را به صفت استاد قرآن کریم در یکی از مکاتب خصوصی شروع کردید و قرار معلومات ما خیلی درخشان پیش رفتید و حتی شما 6 جلد کتاب که از صنف اول الی صنف 6 را در بر می گرفت تالیف و تنظیم کردین و عملا تدریس می شد. می خواهیم که در این مورد از شما داشته باشیم. بسیار تشکر. دقیقاً که دوری که من کار آغاز کردم بسیار جالب بود. هم کار همزمان درس دانشگاهی من آغاز شد و در کنار از که مکتب را آغاز کردم کار در مکتب معلمی را در شرکت هم بخش فایننس آغاز کردم در شرکت. مثلا صبح می رفتم از 7 صبح تا 4 تا مکتب می بودم و بعدش هم بعد از 4 تا شرکت می رفتم بخش مالی پیش می بودم در شرکت و بعد از 5 بجه می شد دانشگاه می رفتم. یعنی من صبح وقت می برم تقریبا از خفتن هم می گذشت که می رفتم خانه. دوری که من مکتب را البته تدریس آغاز کردم صنف 12 مکتب بودم دقیقا رو به ختم شدن بود. دلیلی که من در مکتب جذب کردن به من استاد هم من توانایی در بخش قرآن کریم بود دیگر مشکل در بخشیده نشده بود. بعدش یک سری
کتابایی که علوم دینی بود دیدم برای من جالب تمام نشد، چون خودم خوانده بودم کتابا را و بر طفلا کم یعنی به من جالب نبود که شما میفهمین کتابای اسلامی که چاپ جدیدش خیلی خوب است، تغییرات آمده و گذاشته مشکلات خود داشت و شاگردان ماشاءالله تواناییشان خیلی خوب بود و من خواستم که یک چیز نواری شوم و همیشه علاقه‌مند هستم در کار ما، در وظیفه ما، در هر بخشی که بودیم خواستیم که نواری باشه، متفاوت بوده باشه، خسته کن نشم کار ما. شبانه روزی کار کردیم و جمع‌آوری کردیم مواد برای صنف‌های اول تا 6 که وقت مکتب به ما حد بود، بلندترین صنف ما صنف 6 بود آغاز شد و در جریان هم تدریس میکردم و هم با کتاب البته از طرف شب کار میکردیم، بعد بخش اداری هم همکاری میشد که همراهش هم کار میکردم. بعضی شبها میشد که تا صبح هم خواب نمیکردیم خاطر از اینکه کتاب زودتر جور شود، جمع‌آوری شود و مواد چون علوم دینی بود موثق بوده باشه، منابعش معتبر بوده باشه، پیش علما میبردیم و اونا را بعد میدیدن و از زیر نظرشان میگذاشت تا مشکلی در ایجاد نمیشد. بله یک دوره پربار بود. 5 ساله که من تدریس کردم و بعد از 5 سال هم شاید سوال بعداً بکنم ولی من میخوام اینجا جواب بدم تمام شود. 5 سال تدریس کردیم و بعد از او هم 2 سال دیگر هم به عنوان مدیر مالی و به ادامهش معاون تدریسی 2 سال و بعدش هم مدیر شدیم. این پله‌ها را منظم و ترتیب تعیین کردیم و کارفرمای ما دیدن، البته رضایتشان بودن، ارتقا دادن و این به من خیلی خوشایند بود. در یک نهاد 11 سال کار کردن هم بیشتر یاد کردم، از صبوری بیشتر نیاز هست که آدم در اینجا کار بکنم. 11 سال در یک نهاد شخصی که دستاوردم بودم میتونم برم. از کدام سمتتان خودتان زیاد خوشتان آمده باشه و از اجرای وظیفه و کار و فعالیت او شما لذت برده باشید و خیلی براتان خوشایند بوده باشه؟ واقعتش هر لحظه از کاری که من کردم برام خوشایند بود. اما زمانی که من معلم شدم اون وقت توقعی من آرزویم به اون حد بود. من بعد یک معلم شدم، یک رویا بود برای من که در چنین مکتبی برم بعد معلم شدم با چنین شاگردای و بعدش دیدم توانایی خود را، بعدش علاقمندی ما، توقعی ما بیشتر شد. در بخش مالی رفتم و بعدش هم در معاونیت و بعدش هم در مدیریت. در هر بخشی که بوده چون راحت بودم و همون بخش را خوب تانستم کنترل بکنم، برای من لذت بخش بود خیلی، چون تشویق بیشتر می شدم. این برای من جای خوشی بود و خود راحت حس می کردم. عالی. سادات صاحب، شما از طرف ریاست جمهوری کشور به عنوان مدیر برتر از طرف شخص رئیس جمهور تحسین و تقدیر میشین. روی کدام موارد و با توجه به کدام دلایل شما این لقب مدیر برتر و تحسین و تمجید را کسب کردین و دست آوردین؟ تشکر. بله، سال پار بود، در 100مین سال روز جشن استقلال کشور در افغانستان 100 مدیر برتر انتخاب شد از طرف رئیس جمهوری با تقدیر می شدن و قبل از او هم در خود مکتب، در دوره‌ای که معلم بودیم، در معاونیت، در مالی، در هر بخشی که بوده لقبای زیادی گرفتیم و بهترین و تاپترین و نمیفهم درجه اول و درجه دو به این شکل درجه‌ای داشتیم که انشاءالله بعدا کلکسیونی هست که خدمتتان نشان میتون اونجا هست. در 100مین سال گرد استقلال کشور از طرف رئیس جمهوری تا یک مکتوبی 5 تن از مدیران در بلخ معرفی شد، از مکاتب خصوصی برای انتخاب کردن به عنوان مدیر و یکی از ویژگی هایی که خودم باید بگم که من زیاد وطنم و دوست دارم، زیاد دوست دارم وطنم و برنامه هایم که من جور میکنم و میسازم بیشتر جنبه وطن دوستی، وطن پرستی را نشان میده. اونجا همیشه کسی که در برنامه آمده و اونجا حس کرده که افغان هست و تا در سفرهایی که داشتم همیشه از وطنم
نمایندگی خوب کردم و تلاش کردم که بعد نمایندگی خوب از وطنم بوده باشم و اینجا هم یک دلیلش همین بوده میتونه که دیدن برنامه‌های ما از طرف ریاست جمهوری بوده یا هم از طرف ریاست معارف ولایت بلخ بوده که چندین بار تقدیر کردن. همین باعث شد که برای هم انتخاب بکنن و مکتب را انتخاب کردن همچنان که مکتب برتر بوده باشه. اینا همه باعث شد که 3 بار من رئیس جمهور را ببینم. یک بار از طریق جوانان بلخ رفتم در کابل، یک بار هم اولین بار که رئیس جمهور در ولایت آمده بودن اونجا با معلمین که دیدم در کنارشان رفتیم و استاد شدیم و بار اخیر هم که سال گذشته بود که دفترم آمدن و دفتر خودم یک جا با هم بودیم. اونجا یادم کردن، تشویقم کردن، تشکرم کردن، از گفتن خیلی جوان هستی اما دوباره شنیدین گفتن. خیلی خوب استاد، بر شما تبریک میگیم این لقب. البته واقعا دستاورد فقط نصیب انسان هایی میشه که همیشه تلاش میکنن و زحمت میکشند و امو فراز نشیب های زندگی را بسیار خوب پیش میبرند. آقای سادات، قرار یافته های ما در نهادهای آموزشی افغان ترک همیشه در رأس خود ترکا هستند و می باشند، تعیین میشن، ولی شما اولین کسی هستید که افغان هستید و در رأس یکی از نهادهای آموزشی معارف افغان ترک در افغانستان قرار گرفتید و من مطمئن هستم که حتما یک دلیل و انگیزه خیلی محکم و خیلی هم خاص بر از اونا بوده که شما اولین کسی باشین که به صفت مدیر یکی از نهادهای آموزشی معارف افغان ترک قرار بگیرید. دقیقاً در افغانستان 25 نهاد مکاتب و مراکز تعلیمی داره معارف افغان ترک. تمام مدیراشون از ترکیه تعیین میشه، کسی صلاحیت نداره که از افغانستان چیز بکنن. خوشبختانه سال پار همین تاریخ بود، در این ماه بود که ما از طرف معارف افغان ترک درخواست شد که باید بیاییم و دیدار داشتم با رئیس بنیاد معارف ترکیه جناب شاکر بای بود. رئیس بنیاد هستن در افغانستان. خیلی جالب بود، یک خاطره هم هست برای من. مرا گفتن که ساعت 11 بجه ملاقات امرا می داشته باشم. دقیقاً که آمدم و چند دقیقه تأخیر شده پیش من، بابا منتظر ماندن. یک تلویزیون و یک برنامه داشتم. همین که داخل شدم چون بابا مرا ندیده بود، درباره ما شنیده بودم و ندیده بود. از جایش استارت شد، در خوش گرفت، گفت وای، گفت تو هستی؟ من گفتم بله. گفت من تو فکر میکردم یک نفرم تو کتا چاق قد بلند فکر بارد گفته بودن. گفت بس گفت خود آدم هستی، خود تو جوان هستی خیلی؟ گفتم بله. جوان میگن؟ گفتم جوان ماندیم حتما. اونجا باز نشستیم برایشان. حتی جالبی بود که میخواستم درباره خود کمی معلومات بتونم و گفت اصلا گفت چیز نگه خودت، ما همه چیز میفهمیم. و خوشبختانه بودم در یک افغانستان که از این مسائل بیشتر از موضوع واسطه اصلا واسطه ای نداشتم. نه در کاری که اصلا تو 12 و بعد آغاز کردم واسطه نداشتم. در وقت هم بدون واسطه هم 11 سال کار کردم در یک نهاد و در افغان ترکی که افغان را 10 سال بعد هم مدیر نمیسازم. در اولین کار من البته در افغان ترک یک آموزشگاه پیشنهاد شد چون تجربه من مکتب بود. باز گفتن که ما مکتبم باید آماده میسازیم که تا مدیر یک مکتب ما شوی. فعلا هم یک نهاد که تازه ایجاد میکنیم، مدیر نداره. بعد قبول کردم مدیریتشون، به مو وعدهشان وفا کردن. 5 ماه بعد مکتب ابتدایی در مزار شریف تأسیس شد و مرا به عنوان مدیر اونجا رسما مقرر کردن که در مجموع کار ما در افغان ترک 1 سال در بر گرفت و تا حال راضی به نظر میرسن. خب بسیار عالی جناب استاد، لیاقت و درایت شما همیشه واسطه شما بوده و همچنان خداوند بزرگ که نیاز به هیچ واسطه دیگه نبوده. سادات صاحب، یکی از خصوصیات و یا ویژگی هایی که خودتان ازش زیاد مورد پسندتان است و در جایگاهی که فعلا قرار دارید و خیلی براتان تاثیرگذار بوده، اتگاهی پیش خود فکر کردید چی بوده میتونم؟
دو ویژگیم زیاد خوش خودم و زیاد از این بابت از مردم شنیدیم. یک صبر بودن ما هست که زیاد ما خوبیایی دیدیم از صبر من و عقل خوبی داشته. دوم از مهربانی ما بیشتر تعریف میکنم چون در دنیا با ارزشترین تحفه هدیه مهربانی هست و همیشه همین تحفه پیش ما بوده، خواستیم برای دوستای خود، برای همکارای خود، برای شاگردای خود تقدیم بکنم. از این خاطر برای من خوشایند است. همین دو ویژگی ما زیاد خوشم میاد. و ویژگی بعدی که موضوع سلیقه بوده باشه از گپ‌های دیگه است که اونا باز اولویت شما در صبر بودن و مهربان بودن خود میبینم. بسیار خوب. آیا شما ازدواج کردین نکردید؟ میشه که کمی برای ما توضیح بدید؟ دقیقاً ما دوره دانشگاه نامزد شدم و در مدت 9 ماه البته نامزد ماندیم، بعدش ازدواج کردیم. فعلا هم ثمره ازدواج ما 3 فرزند هست، یک بچه یک دارم و 2 دختر. به خدا سهشان هم مکتب میرن و یک زندگی متوسط و زندگی که برای خودمون خیلی خوشایند هست و فکر میکنم اولادای ما راضی هستن. خانم مرا زیاد دوست داره، یعنی شاید حیوانات میگم به حد نباید دوست داشته باشه. صادق صاحب، اولین بار شما خانمتان را در کجا دیدین؟ خب خانم ما چون از نزدیکا بودن، از نزدیک یا از اقارب ما بودن، دختر خاله مادرم. بسیار خوب. خوشبختانه که خاله‌ام خودش زیاد علاقه‌مند بوده که دخترش برای من بتن و یک روز میمانه رفتم اونجا، خانه ما میمان بودن، تصادف رمضان بود، باز میمانای دیگه هم بودن و را گفتن که تراویح باید اینجا بخوانیم و ما تراویح را خودم امام شدم و دیگه همه با سر ما قطار شدن و نماز تراویح را ادا کردیم. اونجا چون خانم ما دیدم که اونجا استاد شد و نماز خواند و اونجا زیاد علاقه‌مند ما شده بودن. خوب است. سعادت صاحب، شما 9 ماه نامزد ماندین، درست؟ نامزد بودین. در جریان 9 ماه خب ما بخیر مطمئن هستیم که حتما ایدی براتی هم خانه نامزد می بردین و امی ایدی که شما می بردین، آیا او ایدی به دل خوشیتان می بود؟ از شما خوشحال می شد که می بردین یا مثل بعضی های دیگه به دلش قرار به تب دل زیاد نمی بود؟ جالب اینجاست که چیزی که من میگرفتم خوش میکردم چون خودم انتخاب میکردم و خرید خودم میکردم. و وقتم در مزار شریف بودم، اونا در فاریاب بودن، یک مسافه راه زیاد هم بود، سفرم میکردم، وقتا راه خوب بود، رفت آمد میشد. یعنی چیزایی که میبردم خوب استقبال میشدن، خیلی خیلی خوش میکردم. خوب است. یعنی هر دامادی که بتونه دیگه دل خوشی خود را به دست بیاره دیگه او بهترین داماد دنیا. البته از نظر خوشی ها اونمو است که زیاد دوست دارم تمام. بسیار خوب. فعلا اینجا هم هستن، خانه ما آمدن میمان هستن و کل دامادشان شاید دوست داشته باشن ولی مرا باید ما یکی دو بار ببینن، روزانه باید ایده بپرسان بکنن. یه بیشه برشان وظیفه شده. بسیار خوب. از دخترشان که مرا دوست دارن زیادتر. اینقدر دوست داشتن زیاد؟ شما آیا ورزش انجام میدهید؟ کدام ورزش را دوست دارید؟ ورزش مورد علاقه و پسند شما کدام ورزش هست؟ ورزش دوست دارم ولی یک خاطره قسمی شد که به من باعث شد دیگه ورزش نکنم. اونجایی که کار آغاز کردم برای من امکانات بوده باشم داده شده بود و اونجا همه چیز وسایل ورزشی بود. یک استاد همکار ما بود، از پاکستان بودن، سدوزای صاحب. اونا یاد داشتن و هر صبح ورزش میکردن، باز مرا بیدار میکردن که بخیر ورزش کنیم. یک دو روز رفتم چون به من نو بود، تازه بود و خیلی اذیتم کرد چون من منزل 3 بود اتاق من، تا منزل 3 با دست میرفتم به شکل. اونم اونجا بس توبه کردم، گفتم که می قدر تحمل کردم نمیتونم و دیگه فرصت هم نمیشد. راستش بیشتر هم گفتم هم مکتب بود و هم
دانشگاه بودم، شرکت بود و بعضی کارهای دیگه هم که شاید مطالعه داشتم یا داشتم. این کار را ما ورزش تست کردیم، تلقین میکردم به خودم. یعنی زیاد میگشتم، زیاد کار میکردم، زینا بود و تابورا میشدیم. ورزش بدون شک و سلامتی ما خیلی مفید، خیلی خوب است، علاقمند هستم. ولی از بین ورزشات فوتبال زیاد دوست دارم ولی یاد ندارم زیاد دویدن را. ما والیبال بلد هستم، والیبال کردیم و زیاد میکنم. خیلی خوب. علاقتان با رنگ ها چطور است؟ سادات صاحب کدام رنگ ها را زیادتر دوست دارید؟ رنگی که زیاد دوست دارم، علاقمندش هستم، سیاه است. و باز به درجه اگر بگید که دومش با سفید است، سومش باز ارغوانی میگن یا یاسمنی. و این رنگی را که شما دوست دارید و واقعا رنگ هایی هستند که بسیار زیاد پرطرفدار و هیچ وقتی هم عمودش و جایگاهش از بین نمیره. واقعا رنگ های خیلی خوب هست. و دیگه ای که گاهی زمانی که شما از کار فارغ باشید آیا موسیقی گوش میکنید؟ صدای کدام هنرمند زیاد خوش شما میآید؟ چی در داخل و چی از هنرمندای خارجی؟ دقیقاً مواقعی میشه که من موسیقی هم بشنوم، بیشتر در بخشای اسلامی هم قرآن شریف هم تلاوت دارم، خودم تلاوت هم میشنوم از قاری صاحب مطرح. و در بخش موسیقی که بعضا فرصت میشه در موتر، در جاهای مثلا در خانه، بعضا تلویزیون هست، بیشتر آهنگایی که توصیف وطن را بکنه و شعر پرمعنای داشته باشه و کسایی که در بخش وطن حماسی خواندن، سرودن، چون خودمون با شاگردان بیشتر در این بخشا کار میکنم که ترانه‌های آهنگایی که حماسی بوده باشه، عشق به وطن را بیشتر بکنه کار میکنم و خودمون بیشتر میشنوم. مثل فرهاد غفور خواندنش خیلی خوش دارم، دوباره وطن هست. به این شکل چون خودم تو جوان اسم میکنم خودم، ولی آهنگای قدیمی که یک موسیقی بسیار خاص داشتن و بیشتر میشنوم. خیلی خوب. سادات صاحب با رهبرهای سیاسی چطور هستید و از رهبران سیاسی شخصیت و کاراکتر کدامش را بیشتر میپسندین؟ تو در نظرتان مشخص هست؟ تو سوال جالبی است. خیلی هم جالب. من با رهبرا، با کسایی که دیدن کردم البته از نزدیک، با رئیس جمهور کشور خب بیشتر هم گفتم دیدن کردم و با دکتر صاحب عبدالله از نزدیک دیدم، با معاونینشان دیدن کردم. در ولایت بلخ هم که با جناب استاد عطا محمد نور دیدار داشتم، با ولی صاحب ساخت رهگذر و با جناب استاد فراد عظیمی که قبلا هم والدین شاگردای ما بودن چندین بار دیدن کردیم. هر کدامشان شخصیت خاص خود دارن، شخصیت خوبی هستن در جامعه ما. با جناب امرالله صالح تال ندیدیم من نزدیک، ولی صحبتاش همیشه تعقیب کردیم. یک کسی که وطن پرست است، وطنش را دوست داره و فکر جوان داره و کسایی را که ما بد میبرم بد میبرم و از این خاطر من کاراکترش و فعالیتش، زحمت کشیش و تلاشش را خوش دارم. با هنر آشپزی که یکی از هنرهای خیلی ظریف هست چطور هستید؟ چون آقایان معمولا زیاد با این هنر اقدر علاقمندی و دلچسبی ندارند و اکثرا هم وقت خوشم ندارند، بعدشان میاد. حالا شما از شما میخوایم که پرسان بکنم، شما با این هنر ظریف و که البته از یک طرف نیاز هر انسان است که باید یاد داشته باشه، چطور هستید؟ خوشبختانه بکنم یک آشپز ماهر هستم، خدا تعریف بکنم میگه. حتی یک مقوله است تعریفش به نفس باطل است میگه، ولی من این مهارت شکر دارم. بسیار خوب. حتی حال خبر نشن که خانم من شاگردم هستن در دانشگاه. استاد اصلا باورم نمیشه که یک قدر یاد داشته باشه آشپزی را گرفتن. حالا مثلا پرسان میکنن که اگه میمانی بزرگ بوده باشه همراش همکاری میکنم. در اوایلی که ازدواج کردیم تا یک سال خودم بودم آشپز خانه و بعدش یاد گرفتن ماشاءالله. حالا خیلی خوب هستن، بعد سال ما یاد میگیرم ازشان که مهارتن، ولی من خودم غذایی که مشهور افغان است میتونم خوب بپزم.
مخاطبان عزیز تشکر و سپاس فراوان از همراهی تک تک شما میکنم که تا این قسمت برنامه بیننده برنامه فراز نشیب بودید و حال ما همراه با جناب سادات صاحب یک جا به اتاق آمدیم که اینا یک کلکسیونی از دستاوردهایشان را دارند که بیشتر از خود استاد میشنویم. استاد اینجا یک کلکسیون خیلی زیبا از دستاوردهای شما دیده میشه و ما میخواهیم که در مورد هر یک از این تقدیرنامه ها و همچنان سایر موارد دیگه که هست از شما داشته باشیم گفتنی هاییم. مسیحات خوب بفرمایید. تشکر. من توضیحات میتونم برای شما هرچند اینجا هم هست بعدا انشاءالله که توضیح میتونم. بله. گذاشتیم چون جای کمتر بود. ماشاءالله. روشنایی خبر اینجا گذاشتیم. تو بعضی کلاک‌ها جور کرده بودید در بالای کلیک‌ها این از شروعی سوال ما هست. یعنی حتما ما حساب کنم ولی ما به فکر خودم آمده چیزایی که داخل از گلام مونده باشم. ذهنیت بر اطفال همون تو داره بوده که همون هرس نگیرن، یعنی در هر جایی که باشه دیگه بوده یک دفعه هر کس هم تو میگه جناب استاد اول از این نامه است که من سفر که در ازبکستان داشتم در اون سفر برای من از طرف ازبکستان اونجا تقدیرنامه داده شد. خیلی خوب. در مکتب نمبر 4 ترمز اونجا برای من هدیه شد. این تقدیرنامه البته به خاطر که اولین کسی بودم که از افغانستان شاگردان بردم خیلی استقبال شد و یک نام نیک بر افغانای ما شد که اونجا شاگردان با افتخار بردیم، از مکتب دیدن کردیم و شاگردان ما خیلی خوب درخشش داشتن. از این بعد تقدیرنامه برای من تفویض شد. خیلی خوب. و استاد اینجا یک تندیس است که میشه در مورد از این یک کمی برامون بگوین که این تندیس بله مربوط از این میشه؟ مربوط از تقدیرنامه. خیلی خوب. بسیار خوب. این تندیسی است که در سال 2017 مسابقه بود در هندوستان برای تکنولوژی و در بخش تکنولوژی بودم. اونجا به عنوان مربی من اشتراک داشتم. 11 تن از شاگردان من رفته بودن و این تندیس را به عنوان بهترین مربی که البته شاگردای ما مقام اول گرفتن در مسابقه. ماشاءالله. 400 تیم بود و از 7 کشور رفته بودن اونجا و به خاطر بهترین شدن ما این تندیس هم برای ما تفویض شد و مسئله‌اش است که در موضوع مسئولین هند آماده شد. بسیار عالی. و استاد در مورد از این تندیس میشه صحبت بکنیم؟ سال پار که از طرف رئیس جمهوری هم که مدیر برتر شده به اون مناسبت تندیس از طرف مکتب مجروح شد، اول ما داده شد. بسیار عالی. این دیگیش که است یک مسابقه جهانی است که همه ساله برگزار میشه. از طرف کشور فرانسه هست، بیشتر از 80 کشور اشتراک میکنن. سال پار خوشبختانه که شاگردای ما اشتراک داشتن و بیشترین مدال ما گرفتیم و هم در ترتیب و تنظیم مسابقه سهم داشتم و این سرتیفیکت هم از فرانسه البته به امضای مسئول عمومیش و به امضای دکتر محمد ابراهیم شنواری سرپرست وزارت معارف. بسیار عالی. و این تقدیرنامه ها بیشتر به نظرم از شاگردایتان که در کشورهای خارجی و مسابقات رفتین اونجا مقام اول گرفتن شما هم کسب کردین. از طرف فیلسوف جهان ما البته سیدیت افغان بود که اونجای خودشان هست. چند روزی که امروزشان بودیم و از درساشان مستفید شدیم. بسیار عالی. شده بود و یک نمونه از ریاست معارف پیش خود نگاه کردیم که از طرف ریاست معارف هم برای ما تقسیم‌نامه داده شد که دیگرهایش هم هست. عالی. نمونهش اینجا گذاشته. و سادات صاحب در مورد از ما هم میشه برای ما معلومات بدین؟ این تندیسی است که در سال 2010 و 11 ما وقتی که معلم بودم از طرف مؤسس شبکه تعلیمی و تحصیلی خانه نور و محترم دوزه به عنوان معلم برتر سال معرفی شده بودم که این تندیس را برنامه داده بودم که
از طرف خودشان داده شده بود بسیار عالی. و این تندیس هم البته توفه است که شاگردان بر تبریک آوردن و این لوح سپاس هم از طرف شاگردان که اولین بار فارغ شده بودن از مکتب ما برنامه داده شد. این تندیس هم از طرف فارغای ما هست و او دیگهشون در کنار این همه تندیس و تقدیرنامه ها بعض تصاویر هم توفه داریم و اینجا هم و بله و واقعا که سادات صاحب تحصیل نامه ها و دستاوردهای شما ماشاءالله خیلی زیاد است و اینجا بعضی از تصاویر شما هم البته رسامی شده و این تصویر که ما زیاد به نظر ما متفاوت جلوه کرد میشه که در مورد از این برای ما معلومات بتین را که چه کسی آیا توفه است یا فرمایشی هست. این هم همین سال روز معلم به شکل سرپرایز هم ساختن شاگرده رو تشکر میکنم از مجان شاگرد آمده کنکور این توفه در روز معلم برای من هدیه دادن تشکر میکنم و پیش خود نگاه کردیم. واقعا خیلی زیباست خیلی زیباست. سادات صاحب شما اینجا ایده از تقدیرنامه های دیگر هم دارین به نظر من چون به نظر من تقدیرنامه ها و دستاوردهایتان بسیار زیاد است و مهمترین های اینا رو هم میشه که برای ما یک اشاره داشته باشین به اینا رو. چیزایی را که شما میبینین اونجا هم بود ایام بود همه دارایی محض یا زیاد خوش دارم که اما عزیزای ما که تشویق ما کردن اینجا زیاد از وقت ضایع نشه خوب است. هر کدامش از هر نهاد گرفته شده بیشترینش البته بخش تعلیمی از دراست معارف هست مکتبا هست و اینجا هم جایی که کار کردیم تقدیرنامه‌ای که البته یک معلومات دیگه هم بتون تقدیرنامه ها در نهادی که ما کار کردم فرق داشت درجه اول درجه دو درجه سه مثلا درجه اول این بود که امتیازش یک ماماش بخششی داره او را کسی گرفته نمیتونه مثلا سخت بود کسی که درجه اول بگیره او از فراتر از وظیفه کاری کار بکنه و خلاقیت داشته باشه و طرحهای بسیار عالی داشته باشه و تقدیرنامه درجه اول کسی میگرفت که خوشبختانه چندین تقدیرنامه درجه اول داره با امتیاز بوده به شکل جمعیت چوکات نکردیم رو یک سنادیم یا مثلا از مدرسه هم دریافت کردیم از نهادهای دیگری هم هست و یک خاطرگونه هم چیزی دارم اینجا چند تصویر هست خیلی عالی. این تصویر هست که در سفر ازبکستان این خانم را که میبرین وکیل مجلس صنایع ازبکستان هست و در کنارش مدیر یک مکتب هم هست و این آدم مدیر دانشگاه ترمز هست رئیس دانشگاه ترمز هست و شاگرداشون اونجا تقدیری که از ما کرده بودن باز ما هم از طرف افغانستان توفیق داشتیم بهشون تقدیم کردیم و عکس یادگاری داشته بودشون و این عکستان که اینجا شاگردای خیلی زیاد و یک جمع بسیار کثیری معلوم میشه زیاد هستن اینجا 400 تیم هست همه یک جا جمع شدیم روزی است که مسابقه باز میشه و معرفی میشه همه بزرگا هم هستن اینجا در چند که پیشو ما هم هستن بله شما هم معلوم میشه از کشور روسیه نیپال و خود هند چندین مکتبی که ما رفته بودیم در مسابقه شرکت کرده بودیم با این تکنولوژی خود از 50,000 شاگرد داشت یعنی ما به حساب مکتب هم بردیم در مسابقه و اینجا ببینین از انواع اقسام از مردم اینجا هست سیاه و سفید همه اینجا جمع شده بودن از هر دین و از هر مذهب بودن اینجا یک جمع بسیار بزرگی که عکس گرفتیم و این یک خاطره پیش خود نگاه کردیم. حالا اینا شاگردای ما همکاران ما تیمی که ما رفته بودیم با رئیس اونمو مکتب 50,000 نفری که هستن این آدم هست و همین کشورهایی که میزبانش بود این آدم بود و ما یک جایی خاطر قهرمانی ما یک عکس یادگاری هم گرفتن که ما نگاه کردیم در خاطرات خود. بسیار عالی. اینا بود از دستاوردها که کدامش باز صحبت بکنم شاید وقت کافی نبوده باشه. اینا نازنینای ما هستن امیر جان هم چگکم خوردی ما هست قهرمان پدرش است و مهناز جان دختر دومی ما و این هم صدف جان هست صدف جان نازنین هست دخترای شیرین و بچه قهرمان ما. بسیار عالی. خب از صدف جان شروع میکنیم. صدف جان سلام چطور هستی؟ بستم
بسیار خوب صدف جان، مکتب میری؟ صنف چند هستی؟ مکتب میرم، در صنف اول بی هستم. بسیار عالی صدف جان. چی توفه، شعر، ترانه یا کدام معلوماتی داری برای ما بگی که ما هم مستفید شویم از معلوماتت؟ بله. خب پس بگو دیگه ما هم میشنویم. بسم الله الرحمن الرحیم. درباره پیغمبر ما، حضرت محمد صلی الله علیه و سلم آخرین پیغمبر ماست. حضرت محمد صلی الله علیه و سلم در مکه تولد شده و در مدینه منوره زندگی میکرد. نام پدرش عبدالله و نام مادرش بیبی آمنه نام داشت. پدر کلانش عبدالمطلب نام داشت. حضرت محمد صلی الله علیه و سلم 30 سال مردم را به دین اسلام دعوت کرده بود. پیغمبر ما صاحب اخلاق نیک بود. آفرین صدف جان، ماشاءالله، بسیار عالی. و چقدر یک معلومات همه جانبه و چقدر یک معلومات خوب در مورد جناب حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم داشتن. تشکر صدف جان قند. خواهش میکنم. و اینجا خواهر صدف جان، خواهر خردش خانم مناز مقبول هم هست با صدف جان. مناز جان سلام، چطور هستی؟ خوب هستم. بسیار عالی. مناز جان، خودت هم مکتب میری یا که نمیری؟ میرم. خب بسیار خوب. خودت صنف چند هستی مناز؟ صنف اول. خب بسیار عالی. سنت خب بسیار خرد است، اما شاید کودکستان بخوانی، چون اقدر زیاد هنوز در او حدی نیستی که باید صنف اول باشی. خب بسیار خوب. مناز جان، مادرت خبر نشه پدرت از یا دوست داری یا ای که مادرت؟ پدرم. خب به چی دلیل پدرت از یا دوست داری مناز؟ چرا پدر جانت از یا دوست داری نسبت به مادر جانت؟ به خاطر که مکتب میبره ما را چکر میده، بر ما خورده نمیخوره. بسیار عالی. خوب است. نام خدا ماشاءالله خوب است. خیلی مادرت خبر نشه که پدرت نسبت به مادرت زیاد دوست داری. میگن که مناز جان برای ما یک ترانه بسیار مقبول میخوانه، راست است؟ صحیح. خوان مناز جان. بسم الله الرحمن. ترانه می بگل بگل سنم لالا بابستانم سب بیهی البلو من دوست دارم در دلو. ای بچه خوب تمیز که رفته پشتمیز میوه نشسته که روش مگر نشسته. اول بش با دقت بدن بخور با لذت. و حال هم جناب امیر صاحب در اونجا، امیر خانواده و امیر پدرش هست که از امیر جان میشنویم. امیر جان سلام، خوب هستی؟ بله. امیر جان، از پدرت زیاد میترسی از مادرت؟ مادرم. خب چرا از مادرت میترسی از پدرت نمیترسی؟ به خاطر که دم خوردن میخره ما رو مکتب خب بسیار خوب، بسیار عالی. خب امیر جان، خودت هم امیر جان ترانه میخوانی برای ما؟ یک ترانه بخوان که ما هم از خودت بشنویم که چقدر ترانه های مقبول خودت یاد داری امیر جان. بسم الله الرحمن الرحیم. ترانه خلگوسه کم چیناس است، چقدر گوزه زراس است. میخره برگ کاهو میده مثل آهو، از بس گوزه دراس است، چقدر خودش مینازه. واقعا امیر جان بسیار یک ترانه مقبول با همو جناب سادات صاحب، با همو لهجه کودکانه و اینقدر مقبول خواند و اینقدر زیبا خواند که واقعا ما از ترانه امیر جان بسیار زیاد خوشم آمد، زیاد کیف کردیم. آقای سادات، در این قسمت از برنامه وقت به این هست که دیدگاه های همکارای شما را هم داشته باشیم و بریم ببینیم که همکارای شما در مورد شما گفته هایی دارند و با هم یک جا میریم میبینیم که همکارای شما در مورد ما چه دیدگاه و نظریاتی را دارند.
سلام علیکم، وقتتان بخیر. مدینه قاطع مصدق هستم، یک از پرسنل و اساتید بنیاد معارف افغان ترک مکتب ابتدایی. در قسمت مدیر صاحب، سید قمرالدین سادات یک از اشخاص بسیار معتبر، یک از اشخاص بسیار مهربان و دلسوز است. ما در تخصصشان، در کاراییشان و در عمل نیکشان نقص نمیبینم. واقعا بر ما الگوست. چیزی را که ما همیشه از مدیر صاحب میبینم و چیزی را که واقعا برجسته هستند در وجودشان مهربانیشان است. بیشتر در ادارات دولتی، در ادارات که ما کار میکنیم، قبلا ما کار کردیم، این یک صمیمیت وجود نداشته. ما ترجیح میدم که یعنی ما توصیه میکنم که کسایی که مدیر میشن، کسایی که میخواین به بست مدیریت برن، یک بار زندگی نمی آدم را، زندگی مدیر صاحب را اندک مطالعه بکنن که مدیریت اینطور یک چیز نیست به نظر من که با نمو خشمگین بودن وارد شوند. مدیر صاحب قمرالدین سادات از وقتی که دروازه داخل میشه، یک از ویژگی خاصش که بسیار جلب توجه ساخته، وقتی از دروازه داخل میشه با نمو لبخند است تا ای که بیرون نمیشه. تا روزای رخصتی ما بسیار یعنی پشت این فضا و صمیمیت مادق میاریم. Adem soyadım Freiba Yusufi. Ben ilkokulda öğretmenim. Salam, namım Ustad Freiba Yusufi است. من استاد اسلامیات مکتب ابتدایی افغان ترک هستم. من برای مدیر صاحب سادات معرفت 3 ساله در محیط کاری دارم و نظر و شناختی که من از شخصیت ایشان دارم، مدیر صاحب یک شخصیت ویژه دارن و همین ویژگیشان سبب شده که در میان 100 مدیر به عنوان مدیر برتر انتخاب شوند. از زمانی که من برایشان کار کردیم، خب ما کارمندشان بودیم، اونا کارفرمای ما یعنی مدیر ما بودن و همیشه در پلوی ازی که یک مدیر بودن یک رهبر هم بودن. هیچ وقت تنها مدیر نبودن. همیشه کارمندایشان به دل خود و به خوش خود بر مصداق معنای رهبریت ازشان پیروی کرده و به طبق اصولی که اداره ایجاب میکنه پیش رفتن و همچنان مدیر صاحب یک شخص مدبر و توانا هستند، یک شخص خلاق هستند و شخصیت علم پرور و هنر پرور هستند و در ضمن یک ویژگی خاصی که دارن مهربانیشان است. با تمام همکارایشان حتی سویه بندی نمیکنن که استاد است، معاون است، سرمقام است یا حتی گارد است. با همه یکسان مهربان هستند. اظهار سپاس و تشکر آقای سادات که شما بر ما وقت گذاشتید، فرصت دادید تا که ما یک برنامه با شما داشته باشیم و واقعا که یک برنامه خیلی خوب با شما داشتیم. یک دنیا سپاس و ما هم در لحظات پایانی برنامه قرار داریم. هموطنان عزیز، این بود برنامه این هفته فراز نشیب که با یکی از چهره‌های شناخته شده ولایت بلخ داشتیم و ما همچنان شخصیت‌ها و چهره‌های دیگری را هم مد نظر داریم که با اونا همچنان برنامه‌های خیلی خوب ها داشتیم تا اینکه باز هم با یک برنامه دیگه و با یک چهره شناخته شده دیگه در خدمت شما قرار میگیرم. همه تان به خداوند یکتا می سپارم. ایام بکامتان.